خیلی وقتها شنیدیم که خوندن یک سوره از قرآن باعث میشه که درهای رزق آسمانی به روی شما باز بشه و برکت شامل حال شما بشه. رفتیم این کار رو انجام دادیم، نه تنها نتیجه توی زندگیمون ندیدیم بلکه به این آیات و خود قرآن شک کردیم. من به عنوان مربی توسعه فردی امروز یک سوره از قرآن رو به تو پیشنهاد میدم، چون این سوره قراره که باورهای مالی تو رو تغییر بده و این باور رو در وجود تو ایجاد کنه که رزق و روزی تو فقط از سمت خداونده و دست هیچ احد یا نیروی دیگه ای نیست. و این باور باعث میشه که استرس مالی تو کم بشه و نگرانی از آینده نداشته باشی و تو تبدیل بشی به آهنربای جذب و اون آرامش درونی تو ارتعاش خوبی رو ارسال کنه و نقطه جذب رو فعال کنه. سوره‌ای که قراره بخونیش سوره زاریات هست که طریقه دقیق خوندنش رو توی کپشن برات می‌نویسم که ارتعاش خوبی رو بتونی ارسال کنی و سریعتر اون امدادهای غیبی و درهای رزق غیبی رو به روی خودت باز کنی و بهتره که 40 روز استمرار داشته باشی و این 40 روز باید بدون انقطاع باشه و خیلی خوبه که بعد از نماز صبح یا نماز مغرب باشه و اگر هم نماز نمیخونی بعد از اذان صبح یا اذان مغرب این کار رو انجام بده و از نتایجش خودت شگفت زده میشی و زیر این پست برام کامنت میکنی که نتایجش توی زندگیم فوق العاده بود.